کارخانه فیض برکت شهر هیسور معمول به کونی نمک در مسافت 35 کیلومتر دورتر از مرکز معموری شهر در دامنه کوه واقع است. نمک طبیعی که از چشمه‌های کوهی توسط کلبندی استحصال کرده می‌شود، یکی از خوش‌طعم‌ترین محصولات استعمالی به حساب می‌رود. کارخانه مذکور با دستگاه‌های ضروری تامین بوده، اساساً به استحصال نمک اوشی مشغول می‌باشد. محصولات کارخانه اساساً برای بازار داخلی استحصال گردیده، همزمان خواجگی‌های چارمداری و مؤسسه‌های دولتی نظارت راه‌های افزون‌گردی شهر و ناحیه‌های مملکت را نیز با نمک تکنیکی تامین می‌نماید. نمک تیار می‌کنیم، اساسی سبب تیارشدن از آب چشمه، آبی همین طبیعی که از کوه می‌بیاید، جاریش نمی‌بیاید. ما با واسطه همین کارگرامون همینجا پل تیار کردیم، در همین ما آب پر کرده ذخیره می‌کنیم. شکلی که اگر گرمی ناز بیاد، مدت 7-8 روزه ما می‌توانیم هر یک پل مثلا تا 5 کیلو تا 10 کیلو نمک استحصال کنیم. چی زحمت این همین که این بسیار مشکلش همین که اگر یک باد بارانگیری شود مجبورن که بیچاره هفته دو هفته دیگه آب لو یا کشی پرده نمک‌های افلاس جدا کرده با اینا با از نباید نمک تازه برآورده نشده کرد. این چی قدر که گرمی باشد همون قدر ماده بسیار فایده میرسونه. اگر طبیعت کم تر باد بارانگیری شد کار ما با مجبوریم که هفته دو هفته قفاز دادیم اینا با اینا رو تازه که نمک تازه استحصال کنیم. 3 نمود استحصال میکنیم. نمک اوشی استحصال میکنیم تازه. یکیش برای تکنیکی برای من فرمایش میبری، سومش برای دیوار که مثلا راه پاده میشوشن برای همین ما تیار میکنیم. در جمعیت دارای مسادش محدود فیض برکت هیسور جمع آوری حاصل نمک از ماه ایول آغاز می‌گردد. تا آغاز موسم مسئولین حوزه‌های کارخانه را از تعمیر برآورده برای استحصال نمک با صفت شرایط فراهم آوردند. این حال در این کارخانه زیاده از 40 نفر ساکنان دهات به کار موسمی جلب گشتند. زیاده چند سال شد که کارهای ما خیلی خوب است، با رسیه هم محتاج نیست. شکرانه جناب عالی، شکرانه استقلالیت، شکرانه صلح و وحدت که ما امروز در وطن خودمان استحصال نمک را به پیش مانده ایم. همه وقت نمک را میخواهیم برای ساکنان جمهوری خودمان تازه و آزاده برده پیشکش کنیم که در بازار دهقان در مغازه های ما باید همه وقت ارزانی باشد، فراوانی باشد. ما از هیچ چیز کمبودی نداریم. معاشمون هر ماه سری وقت میگیریم، یگان کمبودی نیست. حجم استحصال محصولات از حرارت هوا وابسته است، یعنی حرارت هوا هر قدر بلند گردد بیشتر نمک استحصال می شود. امسال که درجه گرمی هوا نسبت سالهای قبلی به اندازه بلند گشته است، استحصالگران نیت دارند حجم محصولات خوش‌صفت را نسبت سال گذشته به مراتب زیاد نمایند. گزارش خورشید علیمی و بختیار قادرов از شهر هیسور برای برنامه اطلاعاتی نوید.